تمام گلهایی که توی گلدان کاشته بشه یا توی باغچه کاشته بشه، یا بخواید بدونید چطوری میشه سبزیجاتی رو پرورش داد که این حد نرم و لطیف و با کیفیت و بزرگ، سبز، زنده و مدام در حال رشد باید باشن. تغذیه مناسب برای گلها توی رنگشون هم تأثیر داره. برای میوه ها توی فرمشون تأثیر داره، توی شکل میوه ها تأثیر داره. دستم رو بغل برگ ها میگذارم تا شما اندازه برگ های توت فرنگی رو مشاهده بکنید. شما اگر باغ دارید، باغچه دارید یا توی گلدان توت فرنگی داشته باشید، میدونید به ندرت توت فرنگی این چنین برگ هایی داره. گیاهان کاملا شاداب و در فصل بهار باید هر سال حداقل 40 سانت شاخه جدید داشته باشن. این اندازه از شکوفه ها توی این گل ها همونطور که میبینید پر از شکوفه های جوان و گل هایی هست که آماده اند تا در روز آفتابی خودنمایی بکنند. هنوز میوه ها شکل نگرفته، شاخه ها خم شده. این همون درخت خرمالویی هست که من بعد از اینکه جوان شده بود در واقع پر از برگ بود، اینو هرس کرده بودم. و فراموش نکنید یک گیاه قوی و یک گیاه سالم که در طول یک دوره کامل با یک برنامه منظم ازش مراقبت کرده باشید، در مقابل بسیاری از آفتها توان و طاقت مقابله داره. اگه چند تا درخت میوه دارید یا حتی باغ میوه دارید، اگر سبزیجات دارید و یا توی گلدان و توی باغچه دوست دارید سبزیجات پرورش بدید، اگه به گیاهان دارویی علاقه‌مندید، حتی برای گیاهان زینتی، گیاهان کمیاب، سیر و سبزیجات، دستمو بغلش میذارم تا شما اندازه دست منو با این گیاهان بتونید تفکیک بکنید. لبویی که هنوز تو فصل بهاره، رنگ دست منو ببینید، رنگ این گلها رو ببینید. اینا نه فیلتره و نه من عملیات خاصی انجام دادم. خود این گلها کیفیت و رنگ بی‌نظیر و فوق‌العاده‌ای دارن. تمام گلهای توی باغچه من به همین ترتیب هستند. هر کدام با یک رنگ بی‌نظیر. در واقع اینا پررنگتر از اون چیزی هستن که حتی توی این ویدیو بخواد شما مشاهده بکنید. خیلی خیلی خوش رنگتر و خوش عطر. غروب که میشه عطر اینا اینجا رو پر میکنه. میوه های سالم و با کیفیت و فراوون.
همه چیز از اینجا شروع میشه و به این بستگی داره. یک ماده تقویتی فوق‌العاده و در دسترس و بسیار با ماندگاری بالا، یعنی با هر بار استفاده کردن از این کود طبیعی شما تا چند سال مزرعتون پربار، پرمحصول و محصول با کیفیتی رو تجربه میکنید. شکوفه و میوه های سال بعد روی این شاخه های جدید تولید میشن. یعنی در بهار امسال شما از درخت مراقبت کردید، درختتون شاخه ها و سرشاخه های جدیدی داده و روی این شاخه ها، روی این جوانه ها، در این قسمت سال بعد شما شکوفه دارید، شما میوه دارید. بعد از این میخوایم بریم ببینیم که باید چه کار بکنیم، از کجا شروع بکنیم. توصیه میکنم شما تا پایان این ویدیو همراه من باشید و به هیچ عنوان قضاوت نکنید که بنده چی قراره بگم. از این محلول برای بیشتر گیاهان استفاده میکنن. استفاده کردن از این محلول رو به این شکل شما احتمالاً تو فضای مجازی خیلی دیدید. افرادی که موادی مثل اینو درست میکنن، صافی میزنن، خیلی کلاس هم میذارن، میان اینو پای درخت میریزن، یکی شیر میریزه، یکی مخمر میریزه، یکی کود کبوترها رو میریزه و همین اخیرا من یکی دیدم اینو میاد میریزه توی گلدون ها، اینو توی گلدون ها میریزه. شما اگر یک همچین چیزی درست کردید، اینو پای درخت ها بریزید، رو زمین بریزید، خیلی مشکل خاصی هم ممکنه ایجاد نکنه. اما اگر اینو توی گلدون بریزید کار تمومه. توی گلدون هر چیزی که میبینید، هر چیزی که پیشنهاد میشه رو امتحان نکنید. این یه لیمو شیرینه، تقریبا میشه گفت 5 ساله، یعنی از روزی که من بذرشو کاشتم تا بعد 3 سال که روش پیوند انجام دادم و 2 ساله که توی زمینه، یعنی منتقل شده به اینجا. پیوندش بعد 2 سال اینطوری میوه داده. یه درخت 5 ساله این شکلی. حالا همه این گلها میوه میشن؟ نه، اینا 10% هم اگه میوه بشه، اون 10% کلی از این شاخه ها رو ممکنه بشکنه و باز من میوه هاشم خیلی ها رو میکنم میندازم کنار تا درخت بزرگتر بشه. یه چند تا میوه برای نوبری میذارم. با جمع کردن کود مرغی کار شروع میکنیم. در واقع مدفوع تمام جانداران، مدفوع چارپایان و حتی مدفوع انسان هم به عنوان کود قابل استفاده هست. الان تو کشورهای مثل ایران که ازش استفاده نمیشه، ما استفاده نمی کنیم. ما از کود مرغی و کود دامی استفاده میکنیم. یا اگه شما کبوتر داشته باشید، مدفوع کبوتر حتی از اینها هم قوی تره، از اینها هم درصد نیترات بالاتری داره. همونطوری که اول ویدیو دیدید من کود مرغی رو با آب مخلوط کردم و اون محلول به دست آمده رو پای گیاهان ریختم. خب چرا من این کار کردم؟ باز هم مثل ویدیوهای قبلی این موضوعی بود که توی چند تا از کانال های غیر فارسی زبان من مشاهده کردم و لازم دونستم که به شما نشون بدم روش صحیح استفاده از اینو. همونطوری که دیدید اون همه گیاهی که من اول ویدیو نشون دادم همشون سالم و سرحال بودن، اما این گیاه ها
که بغل همین کود مرغیت در اومده همشون درگیرن. ببینید این باقالی ها رو ببینید چطور شده. خب چرا اینا مریض شده؟ بس تو حامد چرا میخوای به ما توصیه بکنی از کدوم مرغی استفاده بکنیم؟ این بخشای سفید رنگ رو میبینید مثل کپک روش، اینا قارچه. اینا میکروارگانیسم های حیاتی هستن که به تجزیه این کود مرغی کمک میکنن. خب اگه ما اینو با آب مخلوط کنیم، اینو توی گلدان بریزیم، بیماری دیگه منتقل نمیشه. چرا نمیشه؟ منتقل میشه. نه تنها این بیماری قارچی همراهش منتقل میشه، بلکه اگر شما توی لانه مرغ یا لانه کبوتر رفته باشید میبینید یک بوی تند و تیزی وجود داره که مشام آدم رو آزار میده، اذیت میکنه. اون به خاطر آمونیاک هست. آمونیاکی که توی مدفوع تازه حیوانات وجود داره 100% برای گیاهان ضرر داره. و حالا من نمیخوام مقاله دانشگاهی اینجا خدمت شما عرض کنم، میخوام ساده بهتون بگم که روش درست استفاده کردن از مدفوع حیوانات به این شکل هست. ما باید بیاریم مدفوع حیوانات رو یک جای از مزرعه‌مون دپو بکنیم، روی هم انبار بکنیم تا این حشرات و کرم‌های خاکی اینا شروع میکنن به تغذیه از این کود دامی و یه سری دیگه از حشرات دیگه و میکروب ها هم توی این مدفوع وجود داره و اینو داره تجزیه میکنه. علف های توی باغمونو، همون علف هایی که تر و تازه هستن، سبز هستن و هنوز بذر ندارن، این علف ها رو هم وقتی که جمع آوری میکنیم اینها رو هم به همین کود اضافه میکنیم. حالا کود دامی رو تهیه کردید از هر نوع و هر شکلش، چه کبوتر چه گاو و گوسفند و هر چیزی که تهیه کردید بیارید یه جای اینو دپو بکنید و یک سال نیم شاید 2 سال هم طول میکشه. این بستگی به مقدار بذری داره که از علف های خورده شده توسط اون حیوانات توی اون کوده باشه. اگه برای گوسفند باشه 2 سال و حتی بیشتر طول میکشه تا اون تجزیه بشه. شما بایستی به رطوبتش هم دقت بکنید. باید هر هفتگی نگاه بکنید، اگه رطوبتش کم شده روش آب بریزید، یا اگه بتونید یه بخشی ازش سایه درست کنید یا یه جای مثل این باشه درختا سایه براش ایجاد بکنن بهتره، چون حشرات و مخصوصا کرمای خاکی که توی این میان فعالیت میکنن نیاز به هوای خنک دارن. آفتاب مستقیم و خشک شدن این مدفوع ها باعث میشه این تجزیهش عقب بیفته. مهمترین کارم اون تو کرم خاکی انجام میده. کرم خاکی با خوردن اونها، با خوردن اون علف ها و مواد خوراکی دیگه ای که شما تو طول فرآیندم بهش اضافه میکنید و مدفوع همون کرم ها که سرشار از پتاسیم و فسفر هم هست بهتون کمپوست تحویل میده. اون کمپوستی که میگم پای گیاه بریزید، برای گل استفاده بکنید، برای همه چیز استفاده بکنید، توش سبزی پرورش بدید، میشه درجه 1 نمبر 1 میشه. همینه. اون کرما بذر اون علف ها رو اینا رو همه رو از بین بردن دیگه. توی این علفی رشد نمیکنه یا وقتی زیر رو میکنه دیگه حشره ای نباید باشه، هیچ نوع حشره ای توش وجود نداشته باشه. اون دوستانی که به من پیام دادن که توی گلدان ما کرم هست، حشره هست، فلان هست، اونا یکی از دلایل عمدش به خاطر همین کود دامی که هنوز خوب پوسیده نشده اونجا استفاده شده و اون حشرات جذب خودش میکنه. و یا متاسفانه بعضی هستن که ببخشید عزیزم، بعضی هستن که بیان پیشنهاد میدن شما پوست تخم مرغ استفاده بکنید. پوست تخم مرغ میریزی پای گیاه،
پر مورچه میشه، پر لارو و کرم میشه، نابود میکنه. پوست تخم مرغ هم روش داره. آیا همین کمپوست به تنهایی کافیه همه کار انجام میده؟ نه. اگر شما بخواید فقط از کمپوست استفاده بکنید و دیگه چیز دیگه توی خاکتون استفاده نکنید، باز هم یه جای کار میلنگه. کود مرغیا رو، کود دامیا رو آماده کردیم و تو زمین پاشیدیم. این مدل پاشیدن برای کاشتن محصولات جالیزی و برای سبزیجات که تو سطح خاک پخش میکنیم و همراه زیر رو کردن خاک تو خاک مخلوط میشه. توی گلدون چقدر بریزید، پای درخت چقدر بریزید. تو ویدیوهایی که توی هر بخش مجزا دارم برای پرورش هر گیاهی من مقدارش رو به شما میگم. حتی برای نوع خاکی که قرار کمپوست بهش اضافه کنید باز هم وضعیت فرق میکنه. آیا همین کافیه برای گیاهمون؟ نه، به هیچ عنوان کافی نیست و نبایدم تمام نیازهاش به این شکل برآورده بشه. باید از مقداری کود شیمیایی، در واقع کودهای مواد معدنی، از اونم استفاده بشه. از کودهای معلول پاشی هم استفاده بشه. هر کدومش زمان خاص خودشو داره. اگر شما علاقه دارید که محصول ممتازی داشته باشید، گیاهان پرپشت و شادابی داشته باشید، عضو کانال من باشید، همراه من باشید. من تمام این رمز رازش در اختیارتون میگذارم و خبر خوش برای اونایی که تا آخر ویدیو همراه من بودن، در واقع دستور دادن به من و منم مطیع امر شما یک کانال تلگرامی را انداختم، چون از واتساپ و اینا هم زیاد خوشم نمیاد و اینکه در واقع اصلا گوشی همراهم نیست که من بخوام تماس تلفنی رو جواب بدم. اگه شماره بدم که بیایید تو واتساپ، بعضی دوستان زنگ میزنن منم جواب نمیدن، میگن این چی بی‌معرفت، شماره ما رو جواب نمیده. حالا توی این کانال تلگرامی ما میتونید بیایید عکساتون و فیلماتون و هر چیزی که میخواید برای من بفرستید یا با من در ارتباط باشید، این شکلی در ارتباط باشید. هر کیم که وسط ویدیو رفته ضرر کرده. اونایی که تا انتهای ویدیو موندن همراه دوست صمیمی من هستن و این آیدی تلگرامی هم هدیه امروز من بود برای همراهان من.